عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم در این ویدیو و بسیار از شما تشکری میکنم که این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. من بسیار خوشحال هستم که با یک ویدیو جدید دوباره در خدمت شما قرار میگیرم. امیدوار هستم که تا آخر ویدیو همراه ما باشین و این ویدیو یک ویدیو آموزنده براتون باشه. از کامنت های بسیار با محبت شما دوستای بسیار نازنین من میخوایم که تشکری کنم و امیدوار هستم که لایک و سابسکرایب فراموشتان نشه. دوستای عزیز، لایک کردن بسیار مهم است، برای که با لایک کردن شما ویدیوها چانس از این میگیرن که به بیشتر از دوستای ما پیشنهاد شوند از طریق الگوریتم یوتیوب. بنابراین دوستای عزیز لایک فراموش نکنین. دوستای عزیز، من بسیار زیاد ممنون میشم از شما اگر شما ویدیوها رو شیر کنین به دوستایتان که فکر میکنین که اونا هم میخواین که موسیقی یاد بگیرن. دوستای عزیز، موضوع ویدیو امروز ما آموزش یک آهنگ زیباست که من هیچ نمیفهم که هنرمند اصلی از کی است، شعر از است کی است، کمپوزش از کی است. برای اولین بار است که این آهنگ ما شنیدیم و این به فرمایش که از دوست ما آماده میشه که میریم و شروع میکنیم. دوستای عزیز، من یک تشکری مجدد دارم از تمام شما عزیزان و بخصوص از کسانی که ممبرشپ خریدن از این کانال. دوستای عزیز، ما به کمک های شما نیاز داریم، یعنی من نیاز ندارم، امی کانال نیاز داره، برای که ما باید از چانس عزیز داشته باشیم که این ویدیوها تهیه شود. مصارف از اینا همیشان ما به مخاطر درسای آنلاین تهیه کردیم، در خدمت شما گذاشتیم که اگر شما خواسته باشین در درسای آنلاین ما اشتراک بکنین که از همون طریق ما بتونیم که این کانال را سپورت کنیم، سپورت مالی شود که تا ما بتونم ویدیوها را ارسال کنم برای ایدیت و ای در خدمت شما پاک و صفا قرار بگیره تا که آموزش شما را فراهم بکنه و بر شما آسان شود و جالب باشه و البته به استاندارد باشه که یعنی قابل ازی باشه که آدم ویدیوها را اپلود کنه. دوستای عزیز، اگر کسایی که میخواین درسای آنلاین ما اشتراک بکنن، ما در زیر ویدیوها یک لینک است که شما بالای لینک کلیک کنین، تمام مراحل برای شما بسیار واضح تشریح میدیم. میریم دوستای عزیز شروع میکنیم. دوستای عزیز، آهنگ بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن که ما گفتم که در قسمت کمپوزیشنش و شعرش و همچنان هنرمند اصلیش که خواندم من هیچ معلومات ندارم، آهنگ من هیچ وقت نشنیده بودم و ایده آماده کردیم به خدمت شما. اگر شما معلومات دارین لطفاً به زیر ویدیو ما را هم در جریان بانین. این آهنگ دوستای عزیز من میخوایم که از سی شارپ بخوانم و این آهنگ در اسکیل فریجین اسکیل یا راگ بهروی جور شده. خب اگر ما اسکیلش اگر از این جواب بخوانم، یعنی سی شارپ بخوانم، راگ بهروی ما نوتاش چی شکل داره؟ یک بار آرو و افرو میکنیم. سری کما پردانی سا سانی دپا مگره سا بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. در این آهنگ اردوی ری استفاده شده و اردوی دم چنان استفاده شده. اردو ده و اردو ری استفاده شده دوستای عزیز که در انتریش باز ما میبینیم که ده چی رقم استفاده شده. آهنگ از اینمی سی شارپ ماینر کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه دوستای عزیز. سمن بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. در اینجا ما کومل نی را همچنان استفاده کردیم. کومل نی هسته. همراه یک انگشت اگر بنوازیم بیا با
من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. و آلابش از دش رو میشه. میلودیش از اینمی پش رو میشه. میلودیش است. ما پدر سنیده پس آهنگ دوباره دمی دی سی شارپ ماینر کورد استارت میشه. خب انتره همچنان از اینمی سی شارپ ماینر کورد است، اما فرست انورژن است. اینی سی از اینجا میره در اینجا اینطور و با انتره از پش رو میشه. تو پساسا تو برندو کشه خشمگی بیا بکودا منان گریه کن. شما دیدین دوستای عزیز که ما اینجا در چی رقم استفاده کردیم، یعنی شد در استفاده کردیم. در این آهنگ گفتم که هر دو نوت در استفاده میشه. من یک بار دیگه این نشان میتم. تو ای ابر هندو کشه خشمگی بیا بکودا منان گریه کن. بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. انتره را همراه یکن گوش میریم. تو ای برندو کشه خشمگی بیا بکودا منان گریه کن. بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. این آهنگ ریتمش 3-4 تایم سیگنچر است، یعنی که 1 2 3 1 2 3 1 2 3، یعنی دادره نیست دوستای عزیز. این 3-4 تایم سیگنچر است. دادره کی بود 6-8 تایم سیگنچر بود. این 3-4 تایم سیگنچر است
و که به نام والتس یاد میشه. این ریتم میریم در والتس در تمپوی 20 در اپلیکیشنی که میشه بر شما معرفی کردیم ایره ما تمرین میکنیم. بیا با من ای آسمان گریه کن، بیا با من ای آسمان گریه کن، گل و لاله و ارغوان گریه کن. تو ای ابر هندو خوش خشمگین، بیا به کدامنان گریه کن. تو ای ابر هندو خوش خشمگین، بیا به کدامنان گریه کن، بیا با من ای آسمان گریه کن، گل